یه پترن، یه چین و چروک طبیعی، فیلتر دیسپلی تو فتوشاپ. سلام، من فاطمه لورای نژاد هستم، مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی این ویدیو قراره یک پروژه موکاپ با هم کار بکنیم و یک طرح و پترن دلخواه رو روی یک لباس ساده اعمال بکنیم. برای این کار از فیلتر دیسپلیس استفاده میکنیم. بریم با هم شروع کنیم. خب همونطور که میبینید من 2 تا عکس باز کردم. یک لباس ساده داریم و یک پترنی که میخوایم این پترن رو روی این لباس ایجادش بکنیم. برای اولین مرحله بعد لباسمون رو انتخاب بکنیم. از دستور Object Selection استفاده میکنم و در حالتی که لاسو انتخاب هستش میام و دور لباس رو یه خط ترسیم میکنم. بعد از اینکه انتخاب میشه یه مقدار زوم میشم تا چک کنم که همه قسمت ها رو دقیق انتخاب کرده باشه. حالا در حالتی که لباس انتخاب هستش کلید کنترل J رو میزنم. این لایه رو Convert to Smart Object میکنم. وارد منوی فیلتر میشم و یک مقدار محوی یا بلر به این لایه‌مون اعمال میکنیم. همونطور که میبینید به خاطر اینکه این لایه‌مون کانورت تو اسمارت آبجکت شده بود، این فیلتر بلری که بهش دادیم رو زیر مجموعه این لایه اضافه کرده. حالا برای اینکه بتونیم از فیلتر دیسپلیس استفاده بکنیم ما باید یک فایل داشته باشیم، یک فایل جداگونه. کاری که این فیلتر انجام میده این هستش که میاد و اون اعوجاج و فرو رفتگی ها و برآمدگی هایی که پارچه یا هر سطح دیگه‌ای داشته باشه رو با استفاده از یک فایل شبیه سازی میکنه. ما میایم خود این لباس رو سیو میکنیم تا ازش به عنوان اون مپ استفاده بکنیم و اون اعوجاج رو توی طرح پارچه‌ای که میخوایم ایجاد بکنیم به وجود بیاریمش. پس میام تو همین حالت این فایل رو سیو میکنم. منوی فایل، گزینه سیو از و یه اسم فایلم میدم و هر جایی که مد نظرم هستش سیوش میکنم. حالا اون فایل پترنمون رو وارد همین فایل میکنیم با استفاده از ابزار موو. توی ابعاد مناسب با استفاده از کنترل تی یه مقدار کوچیکش میکنم، شیفت رو نگه میدارم که تناسباتش به هم نریزه و روی لباس قرارش میدم. خب حالا الان ما میخوایم این پترن رو محدودش بکنیم به فرم لباس، یعنی خارج از اون لباس وجود نداشته باشه. پس میام دکمه آلت رو نگه میدارم و بین این 2 تا لایه کلیک میکنم. کاری که میکنه در واقع این هستش که کلیپینگ ماسک میکنیم. همونطور که میبینی لایه پترنمون محدود شد به محدوده لباسمون. کار دیگه که میتونستیم بکنیم این بودش که راست کلیک بکنیم و گزینه Create Clipping Mask رو کلیک بکنیم. خب همونطور که میبینید این لایه پترن ما کاملا صاف روی پارچه نشسته و اصلا اون فرمی که پارچه داره، اون فرو رفتگی ها برآمدگی ها روش نیستش. حالا ما میخوایم این رو روش اعمال بکنیم. چیکار میکنیم؟ میایم و وارد منوی فیلتر میشیم. از دسته‌بندی دیستورت اولین گزینه‌ای که داریم دیسپلیس هستش که روش کلیک میکنیم. داخل این پنجره ما 2 تا گزینه داریم که مقیاس رو در حالت افقی و عمودی میتونیم تعیین بکنیم. یعنی در واقع داریم براش مشخص میکنیم که وقتی که از اون فایل استفاده میکنی چه مقدار اون فایل رو کشیده تر بکنه و در واقع خلل و فرج رو بیشتر بکنه. ما میتونیم براش مقیاس تعیین بکنیم. من میذارم روی همین عدد 55 بمونه. در واقع این کار رو باید آزمون و خطا بکنید تا ببینید که زمانی که دارید از یه فایل استفاده میکنید در چه حالتی کار طبیعی تره و نزدیک تر هست به اون چیزی که شما مد نظرتون هستش. گزینه بعدی که داریم نحوه قرارگیری
اون مپ رو برای ما مشخص میکنه. یعنی در واقع ما بهش میگیم که زمانی که اون مپ کوچکتر از قسمتی هست که ما میخوایم روی هم قرار بدیم، اون قسمت های خالی رو چجوری پر بکنه، بیاد کشیده ترش بکنه، استرچش بکنه و اون فضا رو پر بکنه، یا این فایل رو به صورت تایل های کنار هم قرارشون بده و چند تا کنار هم بذاره تا بتونم قسمت ها رو پر بکنه. گزینه اول استرچ هست و گزینه دوم تایل هستش. من میذارم رو حالت اول قرار بگیره. و قسمت دوم هم برای این هستش که زمانی که ما میایم یه فرم موج ایجاد میکنیم، معمولا با ایجاد شدن اون فرم موج یه قسمتی خالی میشه و یه قسمتی در واقع بریده میشه. حالا اون قسمت خالی رو چجوری بیاد پر بکنه؟ آیا از قسمت روبروی اون بیاد و توی این قسمت جایگزین بکنه، یا نه همون قسمت رو بیاد از پیکسل های کنارش استفاده بکنه؟ ما میذاریم تو قسمت ریپیت، یعنی میذاریم از همون پیکسل های کناریش استفاده بکنه و دکمه اوکی رو میزنیم. وقتی اوکی میزنیم وارد پنجره چوز دیسپلیسمنت مپ میشه که ما اون فایلی که ذخیره کرده بودیم رو اینجا باید استفاده بکنیم. اون فایلی که سیو کرده بودم رو انتخاب میکنم و دکمه اوپن رو میزنم. همونطور که میبینید الان اون طرح ما دیگه کاملا صاف ایجاد نشده. اون قسمت هایی که داخل لباس ما سایه داشتیم، در واقع اون سایه ها باعث ایجاد اعوجاج شدن و اگر من این لایه رو خاموش بکنم میتونید ببینید که ما توی این قسمت ها تیرگی داریم، این قسمت ها تیرگی داریم و اون قسمت های تیره کاملا توشون اعوجاج ایجاد شده. حالا ما اومدیم اون فرو رفتگی ها، برجستگی ها رو ایجاد کردیم، اما هنوزم اون حالت طبیعی رو نداره. دو تا کاری که قبلا هم یاد گرفتیم و ازشون استفاده کردیم رو برای این پروژه هم انجام میدیم تا کاملا طبیعی بشه. اول میایم روی لایه‌مون دبل کلیک میکنیم تا پنجره لیر استایل باز بشه. توی قسمت بلندینگ آپشن ما در مورد بلند ایف توضیح داده بودیم قبلا که میومد نحوه بلند شدن اون لایه رو با لایه زیریش برای ما مشخص میکرد. دکمه آلت رو میگیریم تا این دستگیره رو به صورت تنها بتونیم جداش بکنیم و میبینید زمانی که ما این دستگیره رو به سمت چپ میبریم، میزان سایه روشن و نحوه محو شدن و ترکیب شدن این لایه با لایه زیری رو به صورتی قرار میده که ما اون نورهایی که توی لایه اصلی لباس داشتیم رو اینجا هم میتونیم ببینیم. مجددا دکمه آلت رو میگیرم و قسمت بالایی رو هم یه مقدار دستگیره رو به سمت چپ میکشم. این میزان رو تا حدی میتونم ادامه بدم که کاملا از میزان نور و سایه راضی باشم و دکمه اوکی رو میزنم. کار دیگه ای که باید انجام بدیم این هستش که قسمت بلندینگ مود رو برای این لایه‌مون مشخص بکنیم. الان رو حالت نرمال هست. اگر من بذارمش رو حالت مولتیپلای میبینید که باز چقدر طبیعی تر این لایه با لایه زیرش بلند شده. از فیلتر دیسپلیس برای جاهایی که بافت‌های خاصی دارن شما میتونید استفاده بکنید. مثلا فرض کنید یک کاغذ مچاله دارید، فرض کنید که یک دیواری دارید که روش یک سری خلل فرج داره، برای پارچه ها، برای پوست، حتی هر چیزی که بخواید تلفیق بکنید و نیاز داشته باشید که از اون سطح یک مپی به عنوان راهنما داشته باشید تا خلل فرج رو از روی اون در واقع استفاده بکنید، این دستور به شما کمک میکنه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. اگر که دوست داشتید این ویدیو رو حتما ما رو لایک بکنید. ممنونم. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.